سعد ابن معاذ رضی الله تعالی عنه در سن 30 سالگیش دین اسلام را قبول کرد و او در سن 37 سالگی وفات نمود. اما رسول الله صلی الله علیه و سلم در مورد سعد ابن معاذ رضی الله تعالی عنه فرمود: عرش الله برای مرگ سعد ابن معاذ رضی الله تعالی عنه تکان خورد. میگوید جنازه سعد ابن معاذ رضی الله تعالی عنه بسیار سبک بود و رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند براستی که فرشتگان جنازه اش را حمل می کردند، یعنی فرشتگان جنازه او را می برداشتند، برای همین وزن او بسیار سبک بود. ای سعد، خوشا به سعادت و نیک بختیت. در این 7 سال چی کاری انجام داده ای که به این مقام و جایگاهی نیک رسیدی؟ السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب مفلحون سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.